الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهل توحید، بارک الله فیکم. امیدوارم که همه شما بخیر هستید و ان شاء الله که موفق و سربلند و عزیز باشید. بله، این همه تسجیل های ما، این همه درس های ما و این همه ردها و کش نمودن شبهات اهل بدعت همش به خاطر این که ما در زیر توحید جمع بشویم و این امر الله که گفته است واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا رو انجام بدیم. همه به حبل الله چنگ بزنید، یعنی عقیده صحیح، توحید، دین. و بارک الله فیکم، عزت ما هم در همین است. و همیشه ما میگوییم که یکی از عقیده های خطرناکترین این است که دفاع کردن مشرکین است و عذر دادن بر مشرکین و مشرکین که امروز هستند به اونها جهل عذر است گفتن و بعد از این اهل توحیدی که مشرک ها را مشرک میگویند و تکفیر اسم میدهند اونها را اعوذ بالله خوارج گفتن و حتی تکفیر کردن. البته این منهج از منهج قرآن و سنت نیست و البته این منهج سلف این امت نیست، بلکه این منهج جهمی ها و گمراه ها است. کسی که دفاع میکند مشرکین را و منهج اهل سنت را تکفیری و خوارج و غلو و این و آن میگوید، بین نهایت در خطر بزرگ و شدید وجود دارد. حتی محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله و علمای نجد در حق این چنین انسانها که در همان زمان هم بودند که صوفی های قبوری را در زمان محمد ابن عبدالوهاب بعضی ها دفاع میکردند، اونها را مسلمان میگفتند و محمد ابن عبدالوهاب را خوارج میگفتند. شیخ الاسلام تکفیرشون کردند. بارک الله فیکم. حالا این بگویم جواب نهمی ما در باب شبهات کاریده مبشر مسلمیار در مسئله العذر بالجهل است و در این قسم او حجت هایی که از احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گرفته است و از این دلیل ها استدلال گرفته است و گفته است که جهل در شرک اکبر و کفر اکبر عذر است، ما جواب میدیم. اولا میگویم که دو روایت را از احادیث صحیح مبشر مسلمیار ذکر کرد و گفت که هر دوی همین روایت دلالت به عذر بودن جهل در کفر اکبر و شرک اکبر میکند. روایت اول این همون حدیث صحیحی که مردی یک یهودی از اهل کتاب که مسلمان بود، موحد بود، اما از ترس الله سبحانه و تعالی پیش از مرگش به فرزندهایش گفت بعد از اینکه من میمیرم مرا بسوزانید و خاکستر من را، او سوخته مرا که باقی مانده است، بگویم خاکستر را، نصفش را به خشکی و نصفش را به آب به بحر پرتاب کنید. این حدیث را. دوم حدیثی که حجت گرفته است ذات انوات را. ما به این حدیث ها پیشتر هم جواب داده بودیم. وقتی که به مرجعه های جهمی غلات تاجیک از مدخلی ها جواب داده بودیم، لیکن بار دیگر جواب میدیم. این حدیث از ابو هریره رضی الله عنه روایت است. حدیث مردی که خودش را به سوزانیدن امر میکند، فرزندهای خودش را. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگند قال رجل لم يعمل خيرا قط. یک مردی که هیچ عملی رو خیری رو انجام نداده بود، به اهل و فرزندانش گفت اذا انا مت فاحرقوني ثم ذروني في الماء و در روایت فی البر و نصف فی البحر. یعنی اگر من بمیرم، بعد از مردن من مرا بسوزانید و بعد از این خاکستری مرا، او سوخته مرا که باقی مانده است، ایرا نصفش را به زمین و نصفش را به بحر چاشید، هوا دهید.
و در دوامش میگه که فوالله لئن قدر الله علی او علی لیعذبنی عذابا لا يعذبه احد من العالمین. اگر الله باز مرا بعد از این جمع بکند، یعنی بعد از این سوزانیدن و نصف خاکسترم رو به آب و نصفش رو به زمین چاشیدن، باز الله اگر قادر باشد که جمع بکند، یک عذاب میدهد که هیچ کسی رو این عذاب نداده است. بله، فلما مات، زمانی که این مرد مرد، فعلوا به کما امرهم، فرزندهایش امر پدرشون رو اجرا کردند. در حقیقت مرد رو سوزانیدند، خاکسترش رو چخیلی که پدرش امر کرده بود نصفش رو به زمین و نصفش رو به بحر چوشیدند. الله چیکار کرد؟ فامر الله البر فجمع ما فيه، الله امر کرد این زمین رو، خشکی رو که همه اون چوشیده رو جمع بکن. فامر البحر فجمع ما فيه، بحر رو جمع کرد، بحرم جمع کرد. بحر رو امر کرد، بحر هم جمع کرد خاکستر رو. یعنی این آدم جمع شد، آدم رو الله زنده کرد. الله زنده کرد. الله قادر است. الله به همه چیز قادر است. الله ما رو از زمین خلق کرد، باز به زمین میریم و باز از زمین ما رو خلق میکنه. اینها خلقناکم و فیها تولدکم منها نخرجکم تارة اخرى. ثم قال، بعد از این الله به این آدم گفت لما فعلت هذا، برای چی این کار رو کردی؟ برای چی تو امر کردی فرزندهایت رو که تو رو بسوزونند و ایمان کنند؟ قال، این مرد در جواب الله گفت خشیتک، ترسی تو مرا مجبور کرد که این کار رو کردم. یعنی من تو رو باور نمی کردم، من به تو کفر ورزیده بودم، من قدرت تو به باوریم نبود. نه، ترسی تو مرا مجبور کرد که الله من این کار رو کردم. یا رب و انت اعلم، تو داناتر هستی، تو میدونی که من این کار رو فقط به خاطر ترسی تو کردم. فغفر له، الله این آدم بخشید. انا حمید حدیث است. این حدیث متفق علیه است، امام بخاری و مسلم روایت کردن. مرجئه چی میگن؟ میگن که این مرد جاهل به قدرت الله بود که این کفر اکبر است. میگن جاهل به دوباره زنده شدن بود که این کفر اکبر است، لیکن الله این انسان رو عذر داد به جهلش و بخشید. انا حجتگیری مرجئه ها میگن که این آدم به کفر اکبر و شرک به کفر اکبر واقع شده بود که این کار قدرت الله کرد، این کار دوباره زنده شدن کرد، این کار میعاد کرد، اما جاهل کی بود الله او را بخشید. از این میبرد که میگن جهل در کفر اکبر شرک اکبر عذر است، اگر ندانسته کنید عذر است. البته که این سخن، این حجت گرفتن و این چنین استدلال گرفتن باطل است و از منهج اهل سنت و الجماعه نیست. ما گفتیم در بالای این حدیث علما 7 مذهب دارند و در یگان مذهب یگان نفر از علمای اهل سنت و الجماعه نگفتند که این آدم کفر اکبر و شرک اکبر رو کرد و کافر شد، لیکن الله بخشید جاهل بودنش. و این خیلی گپ نیست، این خیلی گپ نیست، بلکه همشون میگن که عملی که این انسان کرد کفر اکبر یا شرک اکبر نبود، بلکه این عملش چی بود؟ در مسائل خفی بود و کفر دون الکفر، کفر اصغر بود. یا میگن که این کفر باشد هم در قسمی بود که در اینجا جهل عذر است، نه در این کفر اکبر و شرک اکبری که ظاهر است، بلکه خفی بود. بعضی از علما میگن. بیاید سخنهای علما رو میبینیم. اولا این حدیث علما میگن دلالت به ترک توحید و انجام دادن شرک نمیکند، زیرا که این انسان اصل دین را داشت، مسلمان بود، موحد بود، مشرک نبود، بلکه از اهل معرفه بود، از اهل چی بود؟ کسانی بود که از الله می ترسیدن و الله رو می شناختند. جاهل یعنی در توحید الله، جاهل در کفر اکبر و شرک اکبر نبود. به این دلالت میکند اون چیزی که روایت که امام احمد ابن حنبل کردند از حسن و ابن سیرین از ابی هریره عن النبی صلی الله علیه و روایت میشد که میگن کان رجل ممن قبلكم لا يعمل خيرا قط الا التوحید، یعنی یک انسانی که پیش از شما در امتی گذشته بود یگان عملی خیری رو نکرده بود بجز توحید. یعنی توحید داشت، انسانی به نهایت گناهگار بود، گناههای زیاد کرده بود، اما از کبیره، از گناهایی که کفر اکبر و شرک اکبر نیست که توحیدش ناقص شده باشد. توحیدش ناقص شده نبود بلکه موحد بود، الا التوحید، یعنی توحید رو داشت اما گناههای کبیره زیاده داشت. از ترس این که اگر با این گناه ها بمیرد
الله او را سخت عذاب میدهد چیکار کرد؟ همین امر را به فرزندانش کرد. زیرا که این انسان موحد بود اما گناهی زیاد داشت، یعنی کفر نبود. شیخ عبدالله ابابطین رحمه الله در کتاب الانتصار لحزب الله الموحدین میگویند که واحتج بعض من یجادل عن المشرکین بقصه هذا اوصى اهله ان يحرقوه بعد موته. بعضی از کسایی که مجادله از مشرکین میکنند، یعنی طرفدار مشرکین هستند، بعضی از کسایی که مشرکین را دفاع میکنند، بعضی از کسایی که به مشرکین عذر میدهند و مشرک را مسلمان میگویند، به همین قصه انسانی که به اهلش امر کرد که مرا بعد از مرگم بسوزانید حجت میآورند. همین قصه را حجت میآورند. کیها حجت میآورند؟ کسایی که مشرکا را دفاع میکنند و از نام مشرکا می آیند و به مسلمان ها دفاع میکنند، مجادله میکنند. یعنی اینها ادوکات های مشرکین. به دیگر روایت بگیم ادوکات های مشرکین، کسایی که مشرکین را حمایت میکنند، اینها انمین حجتی حمایتشون بوده است. الا ان مرتکب الكفر جاهلا لا يكفر ولا يكفر الا معاند. چی میگفتند؟ کسایی که مرتکب کفر اکبر و شرک اکبر جاهلانه شوند کافر نمیشوند، بلکه فقط کی کافر میشود؟ معاند کافر میشود. معاند کیست؟ کسی که دید، دانست و فهمید و باز شرک اکبر کفر اکبر رو کرد، این رو کافر معاند گفته میشد. بعد در دانش میگن که سخن باطل است و این سخنی که است انمین گمراهی مرجئه است. بلکه ما هم کافری معاند داریم که دیده و دانسته با کفر رو انجام داده است و هم کافری جاهل داریم که ندیده و ندانسته نفهمیده کرده است. پس فهمیدید که این آدم موحد بود، این آدم کفر اکبر شرک اکبر را انجام نداده بود. برای همین الله در این مسئله او را بخشید، زیرا که این یک مسائلی در مسائل خفی بود. خیلی که علما میگن یعنی جزء از جزهای قدرت الله را شک کرد به یکی از قولها. در دوم سخن علما میگوید که ان الرجل لم يكن شاكا في قدرة الله تعالى والدليل انه كان مؤمنا بقدرة الله وعلى البعث والرواية التي في مسلم وان الله يقدر على ان يعذبني. یعنی میگن که این انسان اصلا شک به قدرت الله نداشت. دلیل به این خودی همین روایت است که پیامبر گفته است که موحد بود. کسی که موحد است یعنی به قدرت الله شک ندارد، زیرا به قدرت الله کاملا شک کردن البته این کفر اکبر است. چه که در روایت مسلم و ان الله یقدر علی یعذبنی، همانا که الله قادر است که مرا عذاب بدهد. یعنی معنای سخن این که این انسان به دوباره زنده شدن ایمان داشت، این انسان به قدرت الله ایمان داشت، اما خواست که گویا که پیش از به نزد الله رفتن خودش رو عذاب بدهد تا که در نزد الله شاید همین عملش یک حجت شود و الله او را ببخشد. انا همین یک گمانی همچنین کرد. البته این کارش خطا بود، اما از سبب این که از ترس الله کرد الله او را بخشید. سومین قول میگن که لئن قدر الله علی له تعویلان، میگن همین سخنی که اومده است که لئن قدر الله علی، اگر الله به من قادر شود. یعنی در اینجا گویا که شک بارین اومده است. علما درباره همین عبارت دو قول زدند. یکیش اگر الله قادر شود بر عذاب من و قضای و حکم من، یعنی اگر الله در قدرتش در کتابش در لوح المحفوظ عذاب مرا نوشته باشد، حتما الله مرا عذاب سخت میدهد که هیچ کسی رو این خیلی عذاب نداده است. و دومین فهم این سخن این است که ان قدر هنا بمعنى لئن ضيق علی. چهلی که وقت رو هم علما مثال میبرن فظن ان لن نقدر علی. بارک الله فیک. پس این آدم سخنش گویا که به شک هم دلالت نمیکرد. چهلی که گفتیم قول چهارم علما میگن این آدم مؤمن به قدرت الله بالجمله، کاملا به قدرت الله مؤمن بود. چهلی که روایت امام مسلم آمده است و ان الله یقدر علی ان یعذبنی، الله همانا که قادر است برای عذاب دادن من. اما علما میگن و انما جهله
وقع على بعض أفراد القدرة وجزئياتها. فالمسألة في صورة دقيقة. میگن این آدم قدرت الله را کاملا انکار نکرد، زیرا کاملا انکار کردن قدرت الله یا کاملا به قدرت الله شک کردن کفر اکبر است. اما این آدم به بعضی از جزئیات قدرت شک کرد. این مسئله دقیق میشد، جزئیات قدرت. یعنی این انسان جاهل موند به بعضی از جزئیات صفتی قدرت الله سبحانه و تعالی. ایمان داشت که الله قادر است، مقتدر است، اما به بعضی از جزئیات یعنی شک کرد که این از جهل به وجود آمده بود. این مسئله که مسئله خفی بود الله را بخشید. چه که ما گفتیم مسئله ظاهر است که در اون مسئله جهل عذر نیست، مسئله خفی است که در اون مسئله جهل عذر است. این مسئله که بعضی از جزئیات صفتی بگویم بعضی از جزئیات صفتی الله سبحانه و تعالی بود، ما میگیم در بعضی از جزئیات صفت البته که جهل عذر است. بارک الله فیکم. جهل داشتن در بعضی از جزئیات صفت این توحید رو نابود نمی کند و البته که جهل در این مسئله عذر است، زیرا این انسان موحد بود. خیلی که ما گفتیم لم یعمل خیرا قط الا التوحید، یعنی موحد بود. بخلاف این که یک کسی کاملا به اصل قدرت الله شک داشته باشد. البته کسی که به اصل قدرت الله شک دارد این کفرش کفر اکبر است. البته که این کفر است، جهل در این مسئله عذر نیست. به اصل قدرت الله شک کردن، زیرا که این طعنه به توحید است. زیرا کسی که به اصل قدرت الله شک می کند جاهل مانده است، نمیداند، گویا که الله را عاجز، جاهل، ناتوان گفته است. این البته توحیدش را نابود میکرد. اما کسی که موحد باشد از این ورد که خیلی که گفتیم به اصل قدرت الله ایمان داشت، خیلی که علما گفتند، اما شک در جزئیات صفت کرد. خیلی که علما میگن جهل به بعضی از صفتها این جهل کامل به خودی همون ذات نیست. البته در این مسئله دو قول است، لیکن قول راجح همین است. ابن تیمیه مثلا میگن در این مسئله که الجهل ببعض الصفات هل يكون جهلا بالموصوف ام لا؟ على القولين والصحيح الذي عليه الجمهور انه لا يستلزم الجهل بالموصوف. جاهل ماندن به بعض از صفاتها این لازم نمیشمارد که به خود موصوف، به خود ذات جاهل باشد. یعنی اگر به بعض صفات انسان جاهل باشد، ما نمیگیم که این جاهل به الله شد و کافر شد. ما خیلی که میگیم قسمی صفاتهای الله، اسما و صفات به دو قسم تقسیم میشد. صفاتهای الله به دو قسم تقسیم میشد. صفاتهایی که انسان انکار کند کافر میشود. یک باره صفت علوی الله، کسی که الله را در بالا نداند کافر است، جهل عذر نیست. دومین صفت کلام الله، کسی که عالم باشد و طالب علم باشد، صفت کلام الله را البته تعویل کند و مخلوق بگوید کافر است. اما جاهل باشد حجت رسول نمیشد. خیلی که ابو زرعة الرازی و ابو حاتم الرازی در این مسئله سخن کرده و مذهب سلفی امت معروف است. خیلی که احمد ابن حنبل گفتند. اللالکایی در شرح اصول اعتقاد اهل سنت ذکر میکنند و ابو حاتم الرازی و ابو زرعة الرازی در کتاب الرازیه ذکر شده است. اما باقی مانده صفاتها به مانند این چنین صفتی قدرت، کسی که قدرت را بالکل اصل قدرت را انکار کند یا شک داشته باشد و جاهل باشد کافر است. اما به جزئیاتش باشد، البته که مذهب جمهور علما همین است که این انسان کافر نمیشود. بالعموم مسئله نه درباره شرک اکبر و کفر اکبر و نقص توحید نرفته شده است، زیرا که این انسان چی بود؟ مسلمان بود. علمای نجد میگویند که این حدیثی مردی که خودش رو به فرزنداش امر کرد که بعد از مرگم بسوزونید، به مانند حدیثی روایت کرده امام مسلم است که یک مرد از سبب سخت خرسند شدن یک سخنی شرکی را و کفری را گفته ماند و گفت که ای الله تو بنده من هستی، من رب تو هستم. گفت از سبب اینکه سخت خرسند شد نفهمیده موند، همون عمل رو قصد نکرد، گفتن سخن رو قصد نکرده بود. و این چنین این انسان از سبب سخت ترسیدن در حالت مرگش، قریب که نزدیک شدن مرگش، از سبب سخت ترسش که گناهی زیاد کرده بود، فقط موحد بود و گناهی زیاد کرده بود، به نفسش ظلم کرده بود، این سخن رو گفت که معذور است.
این سخن رو گفت که معذور است. و انا همین با همین میفهمیم که این یگان حجت برای عذر بودن جهل در شرک اکبر و کفر اکبر نمیکند. بارک الله فیکم. حدیث دومی که بگویم مبشر مسلمیار حجت آورده و گفته که این حدیث هم دلالت میکنه که جهل در شرک اکبر عذر است، این حدیث ذات انواط است. حدیث ذات انواط البته حدیثی صحیح است. امام احمد در مسندشون، ترمذی در سننشون، نسائی در سننشون و غیره روایت کردند. از ابی وقد اللیثی است که گفتند خرجنا مع رسول الله صلی الله علیه و سلم الى حنین و نحن حدثاء عهد بکفر. ما با همراهی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به سوی حنین، یک مدینه که در طائف است، بر آمدیم. یعنی ببینید پیامبر مکه رو فتح کردند. بعد از فتح مکه، بعد از یک وقتی کم از مکه برای فتح کردن حنین طائف طرف، از مکه تقریبا 80 کیلومتر دورتر چی کردند؟ رهسپار شدند. وقتی که مکه رو فتح کردند، در مکه بسیار انسان‌هایی که مشرک بود پیش از فتح، بعد از فتح مسلمان شد. همین نوع مسلمان شده ها رو هم پیامبر همراه خود گرفتند. مسلمان ها زیاد شدند. هم مسلمان های از مدینه آمده، هم مسلمان های نوی که در مکه مسلمان نو شده، همه یک جایه رفتند به طرف حنین، گفتن یک منطقه. ابی وقد اللیثی هم نو مسلمان شده بودند. میگن که و نحن حدثاء عهد بکفر، یعنی نو از کفر جدا شده بودیم، یعنی مشرک بودیم و از مشرکی نو مسلمان شده بودیم. یعنی در فتح مکه مسلمان شدیم. حالا بسیار چیزها رو قدر ناز نمیفهمیدیم. گفتنی معنی دارد. ولی المشرکین سدره یعکفون عنها او عندها، یعکفون عندها و ینوطون بها اسلحتهم. میگن که مشرک‌ها یک درخت داشتن که به زیر همون درخت رفته اعتکاف می نشستند، یعنی می نشستند و اسلحه های خود را، سلاح های خود را آویزان می کردند، از همون درخت طلب می کردند. چی را؟ برکه را، فایده را، منفعت را، جلب منفعت و دفع مضرت را. و نام همین درخت مشرکین چی بود؟ نامش یقال لها ذات انواط. ذات انواط بود. اکنون میگن که ما هم وقتی که به پیامبر صلی الله علیه و رفته شده بودیم، فمررنا بسدرتین، از نزد یک درخت سدره. سدره نومی درخت است، یک نمود درخت، درختای کلانتری که در همه منطقه میشه سدره. از همون نزد درخت سدره گذشته شده بودیم که ببینید در راه رفته شده بودیم که یک درختی رو دیدیم، سدره رو، یک درختی رو دیدیم و به رسول الله گفتیم که یا رسول الله اجعل لنا ذات انواط کما لهم ذات انواط، با ما هم یک ذات و انواط قرار ده چگونه ای که در مشرکین ذات انواط است. یعنی از پیامبر اجازه طلبیدن که آیا ذات انواط به ما ممکن است یا نیست، اگر ممکن باشد به ما هم بده. رسول اکرم صلی الله علیه و یک بار به شدت گفتن الله اکبر، الله بزرگ است، اینها سنن، این سنن است، سننی من گذشته است. قلتم والذی نفسی بیدی کما قالت بنو اسرائیل، قسم به ذاتی که جان من در دست اوست، عیناً همون سخنی یهودی ها بنی اسرائیل رو گفتید که بنی یهود هم به موسی گفته بودند که اجعل لنا الها کما لهم الهه قال انکم قوم تجهلون. سوره اعراف آیه 38. اکنون این حدیث نمین است، قصه نمین است. مرجئه ها چی گفتند؟ مرجئه ها از این حدیث چه حجت میگیرند؟ استدلال گرفتند. وجه استدلالشون این است که میگن انا همین صحابه هایی که با همراهی رسول الله صلی الله علیه و سلم بودند، شرک را اراده کردند. اراده شرک این شرک است، شرک اکبر به واقع شدند این صحابه ها. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم این صحابه ها را تکفیر نکردند و عذر به جهل دادند. از سبب اینکه اینا نه مسلمان شده بودند، به اینها عذر به جهل دادند و اینها را تکفیر نکردند، اگرچه شرک اکبر را انجام دادند. اعوذ بالله. علمای اهل سنت چی میگن؟ این مرجئه های خوبسا به خاطر دفاع مذهبی مرجئگیشان شده صحابه ها را مشرک شدن میگن و بعد از این میگن که پیامبر اونها را عذر دادند، مشرک ها را مشرک نگفتن. میگن همش به خاطر چی؟ به خاطر دفاع مذهب.
به خاطر دفاع ارجاء، به خاطر دفاع مشرکین و مرتدین و حکما و طاغوت‌ها، به خاطر دفاع طاغوت و مشرکین و مرتدین صحابه ها مشرک شدن میگه، پیامبر رو عذر دادن میگه. اعوذ بالله. اهل سنت و جماعت علما یگان نفر هیچگاه نگفتند که این حدیث دلالت به شرک اکبر و کفر اکبر یا که جهل در شرک اکبر کفر اکبر بکند. سلفی اومد این چنین نفهمیدن، تا حاضر یگان علما اهل سنت این چنین نفهمیدن. مبشر مسلم را از پیش خودش میگه یگان نفر سخن علما رو ذکر نمیکند. علما میگویند خیلی که ابن خزیر و غیره از علما زیاد گفتن میگن که انما طلبوه حدیث العهد بالاسلام من الرسول من الشرك الاصغر وليس من الشرك الاكبر. اون چیزی که این نو مسلمان شده ها از صحابه ها از رسول الله طلب کردند این از شرک اصغر بود نه از شرک اکبر. زیرا که اینها اراده کردند تبرک را و طلب نمودند چی؟ تبرک کردن رو. تبرک رو چی کردند؟ خواستند. یعنی اینها خواستند که الله سبحانه و تعالی به سبب همین درخت به اینها برکه بدهد. اما شرک اکبر چیست؟ شرک اکبر از خود درخت طلب کنید، از خود درخت تبرک جوید، این شرک اکبر است. سبحان الله. و هذا من شرک الاصغر. این شرک اصغر است. اراده تبرک کردن. باب تبرک باب بیناد واضح است. هر یک چیزی که الله همون را سبب تبرک قرار نداده است و کسی بیاید و تبرک بگیرد به شرک واقع شده. اما شرک اصغر است. الله به سبب همین درخت به من قوت بده، یا که من به همین درخت یروقم رو اسلحه هم رو آویزان میکنم، اسلحه مرا به برکه و پر برکه گردون. این چنین این طلب تبرک کردن، طلب رو از الله کرده شده است، اما فکر کرده شده است که همین درخت سبب می شود برای برکه اومدنش، جلب برکه، که البته این شرک اصغر است. که کسی که این عمل رو انجام میدهد کافر نمی شود، فاعل این عمل کافر نمی شود. این از قبیل مسئله تشاؤم است و این از بابی تومور بگیم تشتاب تومور بستن است، یا که این از بابی او حدیثی که متر نبینوی کذا کذا اومده است، یعنی ما بارون برده شدیم از این نوع اومده است، همین است. و بعد از این نظر بکنید که صحابه ها آیا انجام دادن یا ندادن. اگر اراده کرده باشند گفتیم شرک اصغر است. بعضی از علما میگن اراده هم نکردند، فقط از رسول الله طلب کردند، فقط مجرد مشابهت کردن را از رسول الله طلب کردند که رسول الله شما صاحب شریعت هستید، شما رسول الله هستید، اگر اجازت باشد به ما اجازت بدهید، اجازت نباشد نه. پیامبر گفتند اجازت نیست. این یگون مشکلی ندارد. پس فقط مجردی از رسول الله سوال کردن آیا جایز است یا جایز نیست گفتن شرک اکبر نمیشود. چخیلی که گفتیم سخت‌ترین سخنی که در این باب گفته می شود این را شرک اصغر گفته می شود، نه شرک اکبر. یعنی این صحابه ها طلب مشابهت مشرکین در شرک اصغر کردن، نه شرک اکبر. پس در این مسئله امام شاطبی رحمه الله میگن فقلنا یا رسول الله، امام شاطبی میگن اجعل لنا ذات انوات، فقال قلتم كما قال بنو اسرائيل اجعل لنا الها فان اتخذ ذات انوات يشبه اتخاذ الالات من دون الله لا انه هو نفسه فلذلك لا يلزم الاعتبار بالمنصوص عليه ما لم ينص عليه مثله من كل وجه. و در دوامش میگن که فان فعلوا كفروا، اگر من عمل انجام دادن کفر میشدند، انجام ندادن که شرکشون شرک اصغر است و کفر نشدند. در کتاب اعتصام مجله دوم صفحه 246 ذکر شده است. بارك الله فيكم. ابن تيمية رحمه الله در ذیل نزدیک میگن که فانکر النبي صلی الله علیه و سلم مجرد مشابهتهم الكفار في اتخاذ الشجره يعكفون عليها معلقين عليها سلاحهم فكيف بما هو اطم من ذلك من مشابهه المشركين
او هو الشرك بعینه. یعنی ببینید شرک بعینه یعنی این صحابه ها شرک بعینشون شرک رو انجام ندادن، بلکه این شرک اصغر بود و فعل این صحابه ها رو ابن تیمیه گفته شدن که بدعت غیر مکفر است. بدعت غیر مکفر است. بارک الله فیکم. پس این حدیث های آورده اش هم شبهات است و این شبهات مرجعه ها هست، بلکه این حدیث ها هیچ دلالت بر عذر بودن جهل در شرک اکبر و کفر اکبر نمی کند. و بالاخره با همین سخن ما همه شبهات مبشر مسلمیان را جواب گفتیم و میگوییم که این سخنهای ما را به دقت گوش بکن و الله توفیقت بدهد شاید هدایت یابی. این مسئله جزئیات، مسئله یک فرعی نیست، بلکه این مسئله از اصول است، از اصول اعتقادی اهل سنت و الجماعت است که باید فهمیده شود. مشرک و مسلمان باید جدا کرده شود. از همین جهت اینها مرجعه ها جهل را در شرک اکبر عذر دانستند و بعد از این حاکم ها را گفتند که حکم کردنشون به حکم غیر الله این کفر است، اما خودشون کافر نیستند و ولی الامر هستند. اگر ولی الامر نباشد هم اما کافر نیستند. مدخلی ها ولی الامر گفتند، حزبی ها ولی الامر نگویند هم اما کافر نیست میگن. از همین جهت اینها حاکم های طاغوت را تکفیر نکردند، زیرا که ما حاکم ها را به خاطر چی تکفیر میکنیم؟ به خاطر یکی از تکفیرها که میکنیم اینها مشرکند، به حکم غیر الله حکم میکنند، اینها حلال و حرام میکنند، خود را مشرع گرفتند. اما اینها میگن که نه، این حاکم ها جاهل است، جهل عذر است. به این راه طاغوت ها را دفاع میکنند، چه که مدخلی ها طاغوت ها را دفاع میکنند و بعد از اینکه طاغوت را مسلمان گفتن لشکر طاغوت را مسلمان میگن، چه که مدخلی ها لشکر طاغوت را مسلمان میگن و بعد از این همه مشرکین رو مسلمان میگن و با این منهجشون و با این راهشون فقط هجوم اینها به اهل توحید و موحدین از اهل سنت و الجماعت است و دفاعشون از طاغوت ها، از حاکم های مرتدین و کافرین و از مشرکین است. انصاف کنید، فکر و اندیشه کنید در بالای قرآن و سنت، مذهب اهل سنت رو بخونید و کتاب سلف این امت رو بخونید که هزارها کتاب از سلف امت برای ما مونده است و بعد از این در این مسائل سخن بکنید. زیرا که در بعضی حالت انسان سخن میکند از سبب جهل، ندانسته یک سخن کفری و شرکی را گفته میماند و کافر میشود و خودش بیخبر است. چه خیلی که در حدیث صحیح آمده است و چه خیلی که علما میگویند. سبحان الله. الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی، سخنتون رو، صداتون رو از صدای پیامبر صلی الله علیه و آله بالا نکنید. در آخر آیات بالاخره میگه که ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، به سبب این صداتون رو بلند کردن، جهر کردن، شما در بعضی حالت عملتون همه اش حبطه می شود در حالت که خودتون نمیفهمید. علما میگن این آیات دلالت میکند که یعنی کافر میشوید و خودتون نمیفهمید به سبب بعضی از سخنها. سبحان الله. از همین جهت بار دیگر میگیم که جهل در شرک اکبر و کفر اکبر عذر نیست. همه حجت هایی که این عذری ها میبیارد همه از شبهه است، شبهه مرجع است. علمای اهل سنت و جماعت به همه حجت های آورده اینها جواب دادن و ما هم جواب میدیم. الحمدلله به علم سخن میکنیم، از هوا و هوس سخن نمیکنیم. منهج ما دفاع کردن نفس نیست، دفاع کردن منهج است، دفاع کردن قرآن و سنت است، دفاع کردن فهم سلف این امت است. زیرا وقتی که فهم سلف دفاع نشد البته منهج ها نابود می شود، آمیخته می شود. ما باید حق را از باطل جدا بکنیم و حق را آشکار بگوییم و باطل را آشکار بگوییم که باطل است و در راه الله سبحانه و تعالی با بصیره سخن بکنیم. بصیره یعنی حق و باطل را جدا کردن است، آمیخته کردن است.
پس این جوابهای ما به همه عذری ها دخل دارد. به همه این کسایی که مشرک رو مسلمان میدانند و به مشرک ها عذر میدهند و با اهل توحید میجنگند، این جوابهای ما به همه اونها است. پس این جوابها رو خوب گوش بکنید، اهل توحید با دقت باشید، زیرا اگر همین شبهات رو شما خوب فهمیده توانید، کشف کرده توانید، هیچگاه یگان عذری قطعی شما صحبت کرده، بحث و مناظره کرده نمیتواند. بارک الله فیکم و حیاکم الله بیاکم. ما امیدواریم که مبشر مسلمین انشاءالله این رادهای ما سبب هدایت بسیار عذری ها و سبب هدایت مبشر مسلمین و غیره ها خواهد شد. از الله طلب میکنیم با اسماءش و به صفاتش که الله سبحانه و تعالی ما را در راه حقش ثابت قدم نگه بدارد و ما را از طاغوت ها و از کفار و مشرکین و از فتنه اونها و از اهل بدعت نگه بدارد. و الله سبحانه و تعالی را ندا میکنیم با همه اسماءش و صفاتش که الله سبحانه و تعالی ما را به این طاغوت ها گرفتار نکند و ما را ثابت قدم نگه بدارد و حسن خاتمه را به ما نصیب بکند. ای الله حسن خاتمه را به ما نصیب بکن. ای الله حسن خاتمه را به ما نصیب بکن. ای الله به کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله وفات کردن را نصیب بکن. و از سوء الخاتمه به تو پناه میبریم و قلبهای ما را از نفاق پاک گردان و عملهای ما را از ریا پاک گردان برحمتک یا ارحم الراحمین. امین.